بود نیلو عروسم بشه. آیسان اومد به زور جای دختر خواهرمو گرفت و یه بلایی سر هممون آورد که هیچ وقت نمیبخشمش و فراموش نمیکنم. الان اومدم اینجا که بهتون بگم پاتختی اون دختر بی‌حیا، بی غیرت و بی شرمتون تو خونه منه. ببرینش پسرمو فلش کنید، فلش کنید. امروز یادت باشه پشیمون میشی. 2 روز آب خنک بخوری حسابی حال جا میاد. بعدم میفهمی کی پشیمون میشه و کی نمیشه. یار کی گلی میں مر جانا عشق ہے، پل میں بنا دے جو دیوانہ عشق ہے. بفرمایید خانم، اینم آرایشگاه. آیسان رسیدیم آرایشگاهت؟ چی شده؟ حواست کجاست؟ هیچی. خب چی شده؟ بگو از چی ناراحتی؟ مادرت بهمون زنگ نزد. نمیدونم اونجا الان چه خبره. عجب، پس از همین ناراحت بودی که امروز حوصله خریدم نداشتی. دلم خیلی شور میزنه. دلت شور نزنه. من با مامان حرف زدم. وقتی تو اتاق پرو بودی من خودم به مامان زنگ زدم. گفت 2-3 تا کار داره انجام که بده میره خونه مادرت. نگران نباش، انشالله مامان حلش میکنه. خیلی خوب، پس اگه مادرت زنگ زد به هم خبر میدی دیگه نه؟ معلومه که خبر میدم. به تو نگم به کی میخوام بگم؟ باشه، کارت که تموم شد حتما به هم زنگ بزن. باشه، مراقب خودت باش. فعلا. مامان من دلم نمیاد اینجوری ولت کنم برم. نه نمیخواد دلت شور منو بزنه. نگران نباش. خیلی مراقب خودت باش. برو حسابی کیف کن. حامد دیر شد. اینجا چی کار میکنی؟ شما منو نمیشناسی، ولی من دست پروردتون آیسانو خیلی خوب میشناسم. ما دیگه هیچ نسبتی به آیسان نداریم. با حرف نسبت‌ها از بین نمیرن. من به این نیت اینجام که تربیتتونو بهتون گوشزد کنم تا خجالت بکشید و جمع کنید از این شهر، پاشید برید بیرون. ولی انگار خودتون از قبل آماده شدین. دخترتونو خیلی خوب تربیت کردین. یه پسر رو از مادرش گرفته. آیسان تقصیر نداره، شروین مقصره.
برای اینه که اون رفت دنبالش. اونم باهاش رفت. خاله من این آدم ها رو خیلی خوب میشناسم. پسرای پولدار رو تور میکنن و گول میزنن و خواهر و دخترشون رو میندازن بمونن. اون برای ما مرده، میفهمی؟ اگه خواهرت برات مرده یه گوشه همین اطراف توی خونه دفنش کن. آخه برای چی زندگی پسر من شروین رو خراب کردی؟ قرار بود نیلو عروسم بشه. آیسان اومد به زور جای دختر خواهرم رو گرفت و یه بلایی سر هممون آورد که هیچ وقت نمیبخشمش و فراموش نمیکنم. این از بخت بد دختر منه که هیچ کس نمیبخشدش. شماها اگه یه ذره غیرت داشتین تا حالا دختری که اینطوری آبروتون رو برده رو میکشتین. اون الان توی خونه شماست. هر طوری که دوست دارین باهاش رفتار کنین، دیگه به ما هیچ ربطی نداره. یعنی کثافت خونتون رو برداشتین انداختین تو خونه من؟ شروین منم که شروینم برش داشت و آورد توی خونم. الان اومدم اینجا که بهتون بگم پاتختی اون دختر بی‌حیا، بی غیرت و بی شرمتون تو خونه منه. انقدر بی غیرت هستین که شما پاشین بیاین پاتختیش. بیاید، منتظرم. بریم نیلو. دیگه فقط همین مونده بود. ننش و نامزد قبلیش پاشم بیان خونمونو هر چی میخوان بگن. این آیسان چرا نمیمیره؟ جونمو گرفته. اگه بابا اینجا بود چی میشد؟ خودتو کنترل کن حامد. حامد چرا خودتو داری اذیت میکنی؟ ببین حامد، با کاری که آیسان با خانواده ما و خانواده شروین نکرده، اینا والا بازم صبورن که فقط اومدن با همون دعوا را بندازن. باید بزنن سرمونو بشکنن. بعضی وقتا واقعا دلم میخواد خودمو بکشم. بسه. آیسان کار خوبی نکرد. بریم حامد، چند روزی رو از این خونه فاصله بگیریم تا یکم از این بی‌آبرویی راحت بشیم. مراقب خودت باش. برو پسرم. خداحافظ. من بیرون وایستادم، بیا.
مامانم خوشگل شده؟ خیلی خوشگل شده. ممنون. ببینم مامانت زنگ زد؟ نه عزیزم، زنگ نزد. منم زنگ زدم جواب نداد، شاید کار داشته. بریم حنات خراب نشه. اومدم خونه میشینیم حرف میزنیم. همین ترس از دست دادنت بود که باعث شد همه اون کارا رو بکنم که شاید هیچ وقت تو حالت عادی نمی کردم. تو و بقیه سعی کردین که از ترس عشقم رو مخفی کنم. مامانم که هنوز نیومده. بیاد با هم حرف میزنیم. تو استراحت کن، من یکم دیگه میام. کجا داری میری؟ یادم اومد یه کار مهم دارم، برم تمومش کنم. میره پیش مادرت؟ نه اونجا نمیرم. یه کار واجب دارم انجامش بدم، زود برمیگردم. هر چی خواستی تو آشپزخونه هست، زنگ بزن. باشه. آره استراحت کن. چی کار میکنی؟ اینجا چه خبره؟ بیاریدش، زود باش. عجله کن. ولم کنی. نذارید فرار کنه، بگیرینش. نذارید در بره. گفتم ولم کنی. چی شده؟ اینجا چه خبره؟ چی شده؟ کجا دارین پسرمو میبرید؟ آقا شربیدن هی پسرتون شکایت کرده، مزاحم خانومش شده، ببریدش. پسر منو میگی مگه چی کار کرده؟ نمیتونید همینطوری از اینجا ببرید. خانوم ما کلی مدرک داریم. میخوای معطلمون کنی که از اینجا فرار کنه؟ ببریدش. نه نمیتونین همینطوری ببرینش. بجنبید حرکت کنید. کجا ببرینش؟ پسرمو ولش کنین، ولش کنین. امروز یادت باشه پشیمون میشی. 2 روز آب خنک بخوری حسابی حال جا میاد. بعدم میفهمی کی پشیمون میشه و کی نمیشه. ببریدش. برو. پسرمو ولش کنید. این چه کاری بود؟ بدجوری آبروی ما رو بردی. آبرو؟ اول به پسرت آبرو داری یاد بده.
چی شد مامان؟ قبول کردن؟ چی شده مامان؟ همه چی خوبه؟ وقتی خوب بود پسرم که اونا قبول میکردن. قبول میکردن یعنی چی؟ چی شده؟ ببین شروین جان، من همه سعیمو کردم، بهشون التماس کردم و عذرخواهی کردم، منتشونو کشیدم، ولی اونا اصلاً. اونا چی مامان؟ چی شده مگه؟ به تو فحش میدادن، میگفتن تو تربیتش نکردی. ولی من بازم منت کشیشونو کردم. دیگه چی کار میتونستم بکنم؟ بچه من اشتباه کرده بود، ولی اصلاً بهم گوش ندادن، بهم توهین کردن. میگفتن آیسان برامون مرده و اینو یه جور بدی میگفتن که انگار عین خیالشونم نیست که. پسرم، من دیگه به نسبتای خونیم اعتماد ندارم. دلم هوری ریخت پسرم. من که گفته بودم نمیخواد بری اونجا. باید یکم فکر میکردی ماما. پسرم خب باید سعیمو میکردم دیگه. برای مهمونی امشب لازم بود. با همه این حرفا دارم فکر میکنم یه بار حتما بهشون زنگ بزنم و بازم دوباره. نه مامان، دیگه کاری نمیکنی. بسه. هر چقدر میتونستی دیگه سعی تو کردی. میدادن، میگفتن تو تربیتش نکردی، ولی من بازم منت کشیشونو کردم. دیگه چی کار میتونستم بکنم؟ بچه من اشتباه کرده بود، ولی اصلاً بهم گوش ندادن، بهم توهین کردن. دلت میخواد گریه کنی؟
شاید یکم دلت آروم بشه. برای این مجرم چیزی بدتر از این سزا نیست. منو ببخش. بیچارت میکنم شروین، ولش نمیکنم. بذارید با مادرم حرف بزنم، حتما نگرانم شده. مادرت اومده بود، برش گردوندیم. هرچی باشه دوشنبه معلوم میشه. 2 روز نه دادگاهی داری نه وکیل. الانم ساکت شو بشین. چی فکر کردی؟ عین یه آدم بدبخت بیکس کل روز اینجا میشینم؟ اشتباه کردی. اینجوری با 2 تا بشکن میارنم بیرون. مزخرف نگو. یه جوری بیچارت میکنم که هیچ کس حاضر نشه وکیلت چه. دیگه صدات در نیاد. آروم بشین. سبا مریم تویی؟ همش دارم خودم رو فوش میدم که چرا اون روز که دخترتو دیدم تو دلم گفتم که باید عروس من بشه. نحسی دختر زندگی پسرم رو به هم ریخته سبا. از اون طفلی که من اصلا خبر ندارم که چه حالی داره، ولی الان اومدی اونو فحش بدی. دختر تو طفلیه که قشنگ شب عروسیش پسرمو سکه یه پول کرده رفت. به خاطر اونه که الان پسرم تو بازداشتگاه افتاده. بعد داری میگی طفلی؟ به خاطر آیسان تو بازداشتگاهه؟ دامادت براش پلیس آورده، اونم دستگیرش کردن. تا 2 روز حتی نمیتونیم براش سند ببریم. من به عنوان یه مادر دارم نفرینش میکنم. حالا بشین و ببین این نفرین من نمیذاره طعم خوشبختی رو بچشه. همونطوری که من سوختم، همونطوری مثل من داغون میشه و میسوزه.
مداد دخترم برس. همین ترس از دست دادنت بود که باعث شد همه اون کارا رو بکنم که شاید هیچ وقت تو حالت عادی نمی کردم. تو بقیه سعی کردین که از ترس عشقم رو مخفی کنم. ولی همه دنیام که جمع بشن نمیتونن من ازت جدا کنن. منم هیچ وقت نمیتونستم مال یکی دیگه بشم. از اول مال خودت بودم. الانم مال تو هم. فقطم برای تو میمونم. اینقدرم با تعجب نگام نکن. چون خیلی خوشگل‌تر میشی. خانم انگار حالتون خوب نیست. پاشین ببرمتون پیش دکتر. من خوبم، فقط میخوام یکم استراحت کنم. باشه پس ببرمتون تو اتاقتون. پاشین. این ویدیو رو لایک کنید، کانالمون رو سابسکرایب کنید تا از سریال های جدیدمون هم آگاه باشید.